اگه میخواید وارد دنیای جذاب عکاسی مادون قرمز بشید، این ویدیو برای شماست. خیلی خوشحالم که با شما هستم. دنیای بسیار شگفت انگیزیه. چون چشم ما فقط قادره که یک طول موج خاصی رو ببینه و اون بین 400 تا 700 نانومتر است. بنابراین پایینتر و بالاتر از اون رو نمیتونه ببینه و نتیجه این عکس هایی که میبینید میشه. ما اگر میخوایم این کار رو انجام بدیم، باید از دوربین های مخصوصی استفاده کنیم که توسط متخصصان یک فیلتر مخصوص به اسم AR فیلتر رو برمی‌دارن. بنابراین دیگه سنسور دوربین شما مثل گذشته نمیتونه عکس رو ثبت کنه و اونها رو قرمز ثبت میکنه. علتش هم برداشتن و فیلتره. اما با پیشرفت تکنولوژی مشکل هم حل شده و شما میتونید از یک سری فیلتر خاص که روی سنسور نصب میشه استفاده کنید. بنابراین این چنین عکس‌های خارق‌العاده‌ای رو ثبت کنید، چه در معماری، چه در پورتره و حتی ودینگ. پس بریم برای آموزش ویرایش این عکس‌ها. خب جا داره که از رامین کاکاوند عزیز تشکر کنم، عکاس خوب کشورمون که فایل راه این عکس رو در اختیار من قرار داد که من بتونم این ویدیو رو برای شما ضبط کنم. قبل از اینکه ما بخوایم هر کاری رو انجام بدیم، ابتدا باید از طریق چنل هایی که توی تصویرمون وجود داره یک جداسازی انجام بدیم و یک سری نقاط رو اصلاح کنیم. خب می‌بینیم که تصویر ما کاملا قرمز هستش و ما برای اینکه بتونیم این کار رو انجام بدیم باید کانال های رنگیمون رو تغییر بدیم. خب من میام قرمز رو انتخاب میکنم، اون رو روی 0 قرار میدم و در قسمت چنل بلو اون رو روی 100 قرار میدم. خب میبینم که طیف قالب کار من به سمت مجنتا میره. حالا برای این کار باید میام که اون قسمت آسمون رو و رنگ‌های آبی رو اصلاح بکنم. پس بنابراین میام از چنل بلو اون رو روی 0 قرار میدم و این بار قرمز رو روی 100 قرار میدم و میبینم که یک سری نقاطی که از قبل آبی نبود و اون مناطق دوباره به رنگ آبی برمیگرده. خب دنیای مادون قرمز کاملا متفاوت هست و ما باید یک درک درستی از این قضیه رو داشته باشیم. حالا برای اصلاح وایت بالانس خودم میام روی قسمت هایلایت ها ابتدا کار میکنم. ببینید من اینجا میام از کالر بالانس استفاده میکنم و این بار یک مقداری رنگ زرد رو بیشتر میکنم و میبینم که برگ‌ها دارن به سمت سفیدتر شدن میرن و خب این خیلی کار رو جذاب میکنه. و اینجا هم یک مقداری با تغییر دادن رنگ سبز فکر میکنم که نتیجه بهتری بشه. خب حالا میام روی میتون هم همین کار رو مجددا انجام میدم. این دیگه بستگی به خودتون و کارتون داره که چه نتیجه بهتری رو بگیرید، اما تفاوت کاملا قابل مشاهده هستش. در دنیای مادون قرمز اگه شما نمیدونید که رنگ های شما در کدوم محدود است، یک راه سادهش اینه که از هیو سچوریشن استفاده کنید و با انتخاب کردن اون کانال رنگی و تغییر دادن اون متوجه بشید که محدوده اون کجا هستش. این ساده ترین کاری که میشه انجام داد و ما متوجه این قضیه بشید. مثلا اگر نگاه بکنید من دارم این کار رو انجام میدم و با انتخاب کردن هر کدوم از قسمت ها میبینم که این اتفاق داره میفته. الان مثلا قسمت آبی رو من در این قسمت ها میبینم همونجوری که توی تکنیک قبلی دیدید که اون رو اصلاح کردم. پس این دیگه میتونه با این روش خیلی خیلی ساده و مبتدی شما این کار رو انجام بدید. اما خب من میخوام که الان تغییر کانتراست ابتدا، یعنی من میام کانتراست رو یه مقداری تغییر میدم. خب عکسم از این بیروح بودن خارج بشه و میبینیم که خب خیلی بهتر شد و بعد میام مجددا وایت بالانس کلی عکسم رو این بار تغییر میدم و نتیجه بسیار خوبی شد. حالا شما میتونید این کار رو با استفاده از هر کدوم از ابزارهای دیگه هم استفاده کنید. اما من اگر نگاه کنید یک تم رنگی قرمزی در کل کارم هست. پس میام با استفاده از کرفت رد رو انتخاب میکنم، کانال رد رو انتخاب میکنم و این بار اون رو یه مقداری تغییر میدم و حالا و اینجا هم در این قسمت و نتیجه‌ای که به نظرم داره اتفاق میفته، ببینید الان کاملا مشخصه که تم عکس ما تغییر کرد و اون قرمزی رو ازش گرفتیم. حالا شما میتونید قسمت‌های دیگه عکستون رو هم به صورت موضوعی، اگر قسمتی تیره تر شده یا قسمت روشن‌تر شده یا میبینیم که حالا به هر دلیلی یک سری نقاط اضافه‌ای در عکس ما وجود داره رو کاملا اصلاح کنید و این نتیجه کاملا شگفت انگیزی که از عکس اولمون تا عکس آخرمون داریم میبینیم.
امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید و حتما این ویدیو به دوستاتون معرفی کنید. خیلی ممنونم.